درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. امشب شما را آوردم به میدان صنعت و مرکز خرید پلاتین. اینجا مقداری قدم زدم، بعد رفتم به خیابان ایران زمین برای دیدن کافه رستوری نوش که برای اینفلوئنسر محبوبه و همینطور دیدن سوپرمارکت سنتی ایران زمین. با من همراه شید تا توضیحات دیگر رو خدمتتون عرض کنم. راستی دوستان خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنین، زنگوله کنارش هم بزنین تا ویدیوهایی که منتشر میکنم برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. اینجا سوپرمارکت سنتی ایران زمینه، کنارش هم کافه رستوری نوژه که برای آقای نواب ابراهیمی هست. کافه های اینجا قیمتاشون از 100 به بالا بود. همینطور نان و شیرینی که سرو میشد قیمت ها از 130,000 تومان به بالا بود. قیمت هر متر مربع آپارتمان نزدیک اینجا متری 200 میلیون به بالا بود، البته برای آپارتمان‌های نوساز. نمای بیرون و داخل این سوپرمارکت واقعا دیدنیه و خیلی معروفه. داخلش هم از مینیاتورها و نقش‌های ایرانی استفاده شده. میریم که با هم ببینیم.
امیدوارم از معرفی این دو مکان زیبا لذت برده باشید. خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر بدرود.